گنج شایگان. به نام آنکه قلم را آفرید، به نام آنکه مهتاب و خورشید جهانتاب آفرید. شنونده صاحب دل، با سلام و درود به امید سلامتی و بهروزی های شما علاقمندان همیشه صمیمی گنج شایگان رادیو آشنا صدای امریکا، لیلما حبیب عظیمی همراه با پرودیوسر برنامه آقای واجد عادل بار دیگر با قافله زندگی همراهیم و در خدمت شما. دوستان همدل، مهمان برنامه امشب یکی از فرزندان سرزمین شعرپرور بدخشان زیباست. علامه اقبال می فرماید فکر رنگینم کند نظر تهیدستان شرق، پاره لعل که دارم از بدخشان شما. می رسد مردی که زنجیر غلامان بشکند، دیدم از روزن دیوار زندان شما. بله دوستان، از بدخشان مهد پرورش ادبا، شعرا و قلمبدستان استاد نورالله ساید یفتلی را لحظات چند در برنامه امشب با خود داریم که زاده آن خطه سخن پرور است و با کاروان شعر و ادب گام برمی دارد. مولا نورالله ساید فرزند محمد ایوب زاده روستای شلخزار ولسوالی یفتل پایان ولایت بدخشان است که در 1326 هجری شمسی در یک خانواده متدین پا به جهان هستی گذاشته است. قرآن کریم را نزد امام مسجد قریه خود فرا گرفته و بعد شامل مدرسه کلات ولسوالی راغ شد و برای مدت 2 سال با فرا گرفتن صرف و نحو و فقه اسلامی نزد مولوی آن دیار پرداخت. بعد با انتقال به مدرسه دیگری در شنگان ولسوالی راغ اصول فقه، تفسیر، حدیث، منطق و معانی را فرا گرفت و در کنار آن به تحصیل در رشته‌های فیزیک و ریاضیات نیز پرداخت. خدمت سربازی را سپری کرد و پس از اشتراک در سنگرهای جهاد و دوره مقاومت بر ریاست میدیانیزم موظف بود که کورس‌های ژورنالیسم را نیز سپری کرده است. حال شما را بیشتر به انتظار نمیگذاریم و گفت و شنود را با مهمان عزیز خود آغاز میکنیم که پرودیوسر برنامه تایید میکنند که همکنون از طریق ارتباط مستقیم تلفن در برنامه حضور دارند. جناب ساید، با سلام و ارادت حضور عالی جناب، تشریف آوریتان در برنامه خیر مقدم میگیم. عرض شاد باش داریم به شما. خوش آمدین. سلام یا پشتواری همه موجودات. بعد از تقدیم سلام بیان تشکری میکنم از شما و از همکارانی تکنیکی رادیو آشنا با مسئولیت ایمانی ویزانی و ادبیاتی که داشتید آدرس بنده را پیدا نموده هم صحبت شدیم. ممنون. خوش آمدین. بازم سپاسگزار هستیم که لحظات را به ما بخشیدین تا در این برنامه با دوستان شعر و ادب باشین. خب در همین لحظات که مولای صاحب صحبت میکنین کجا تشریف دارین؟ منظورم از منطقه تان است. کجا هستین فعلا؟ ما در ولسوالی یفتل یکی از قریه ها به نام قریه سلخزار. بسیار خوب. خب اگر در آغاز بگوین که اکنون چی مصروفیت دارین؟ آیا با کار و وظیفه هم اشتغال دارین یا خیر؟ متاسفانه مدت می شود که به وظیفه هستم. اگر که در ساعت وظیفه داشتم در سلخزاری و زمانه خبر مساعد نشد وظیفه ریده کردم فیلن خانگیستی. سرودی دارم به نام عنوان شعر این همه سودی دیگر. بله. ای برادر همه این رنجی که سودی دیگر است، بود و نابودی تو از بود و نبودی دیگر است. به به. آنقدر تکیه مکن بر سخنی جا طلبان، در پسی پرده این فیلم ریمودی دیگر است. بله. با خبر باش از این نقشه زیبا که تو راست، با خبر باش از این نقشه زیبا که تو راست، آب این چشمه که می نوشی رودی دیگر است. متکی بودن هر قوم به خود آزادی، متکی بودن هر قوم به خود آزادی، غیر از این کشورت از بحری و رودی دیگر است. بسیار. زندگی مسئله آزادی و استقلال است. این دو در نیست وجودی تو وجودی دیگر است. نبری کلچر و آداب وطن را از یاد،
هر که از یاد برد سر به سجود دیگر است. ای مهندس همه از لای تو برجاست ولی ای مهندس همه از لای تو برجاست ولی ترسمین زاویه در قید قیود دیگر است. گفتنی ها همه برجا و سخن ها بر حق. خوف اینجا در این نغمه سرودی دیگر است. حالتی مقمته در جامعه میدان سری چیست؟ همه این گفت و مگو گفت و شنود دیگر است. در مغزین سخنی نرمی اجانب هرگیز سخت مغزین سخنی نرمی اجانب هرگیز در دلی آتش این ولوله دودی دیگر است. در عمل هیچ ولی در نظر آگاه و بصیر. در نظر هیچ ولی در نظر آگاه و بصیر صد پیروزی در این قضیه شهودی دیگر است. ساید از کیفیتی وضع زمان هیچ مپرس. ساید از وضعیتی از کیفیتی وضع زمان هیچ مپرس. کار این رغزه و ره خورده به پودی دیگر است. به بسیار عالی. خب استاد، ما پرسش های زیادی داریم که شنونده های عزیز ما از طریق فیسبوک برنامه گنج شایگان عنوانی شما فرستادن به برنامه که با اونا اولویت میبخشیم و پرسش های عزیزانه که با علاقه‌مندی برای شنیدن آن آماده هستند با شما اونا را مطرح میکنیم. در آغاز لطف الله قیاسی، البته تعداد کثیری از شنونده های عزیز ما سلام ها و احترامات خود خدمت شما تقدیم کردند. از آن جمله لطف الله قیاسی از کاپیسا می نویسند که آقای ساید از چند سالگی به سرایش شعر آغاز کردین و چی باعث شد که به شعر روی بیاورین و نخستین شعرتان در چی مضمون بود؟ با تکرار بسم الله الرحمن الرحیم. بله. ما دستی در مدرسه میخوندم و همین طبع شعری داشتم و آگاهی به این نداشتم که ما شعرگویی یاد دارم. بله. بعد از یکی از رفیقا شعر میگفت مردم به او وقت میکردن که والا عجب شعری میگه. باز ما فکر کردم که ما کردی کده شعر خوبتر یاد دارم و سبک شعری ما به تناسبی از نگاه مفهوم، از نگاه غزل سرایی، از نگاه تصویری خیالی خوبتر است. بنابراین باز ما به شعر دست رو آوردم. اینه حدود چند ساله بودین؟ چند سال داشتین؟ حدودی 24 یا 25 سال بود که ما به شعر رو آوردم. بسیار خوب. خب اولین شعرتان به کدام مضمون بود؟ آیا فرد یا مصرعی از او را به یاد دارین؟ اولین شعرم شروعی از این که ما همیشه همی حافظ و بیدیل ای دفعه خوانده میشه، ای دفعه در دماغ بود. بله. باز ترتیبی عرفانی بود دیگه تقریبا. خب بسیار جامعی اومد که ساقی و ای دفعه بود. خب بسیار خوب. خب استاد سید رحمت الله عرفان از پکتیا ضمن ابراز سلام و ارادت و نظریات نیک در مورد برنامه‌های شام چهارشنبه هفته از شما پرسیدند که آقای ساید تا الحال در کدام قالب‌های ادبی شعر سروده اید؟ درستی ما شعرها با حالت غزل، قصیده، مستزاد، رباعی زیاد گفتم و دو کتاب هم در تحت کتاب دارم. بسیار خوب. اونها چاپ شوند ببرایم. خب انجینیر شفیق رفیقی یک تن از شاعران مستعد و از علاقمندان گنج شایگان هستند که ضمنی که شما را لعل از بدخشان خطاب میکنند پرسیدند که چند قطعه مخمس دارین و بهترینش را که خود شما دوست دارین کدام است؟ ما از این کتابم فعلا تحت چاپ در کابل است و در دسترسم نیست، در یادم نیست. همین خاصیت شاعر چی رقم است که بگه در یادش دیگه دوباره نمیمونه. بله. این شعر کسی تعریف میکنه میگه یک حادثه است که از سکوت میه و پس به سکوت میره و بینان در یادم نیست. بله. انشاءالله تقریبا یک 8 مخمس دارم در جمله همون سروده هایی که ما در قالب شعری دارم. بسیار خوب. خب آقای ادریس و غیور شجاعی اردو دوستان برنامه نوشتن که با سلام و درود بر مولا نورالله ساید شاعر چیره دست افغانستان از استان بدخشان، آیا کدام اثر از خود به یادگار برای
شایقین شعر خود دارین؟ اگر چون این است نام اثرتان چیست؟ ما دو مجموعه شعری دارم. بله. که آن مسما به نام حقایق العرفان که مشهور به دیوان صاحب یفتلی، بله، دارای 120 صفحه است. درست. توسط برادر استاد خیرالله خیرخواه در کابل دیزاین ترتیب شده است. جناب منشی سید ولسی جرگه عبدالرؤوف نامی در این روزا میخواهد که او را چاپ کنه. درست. و یک مجموعه دوم است به نام انقلاب برهنه‌پایان و انتصاب مخمل پوشان که دارای 1300 بیت است. درست. و او کتاب را هم مولای سید عبدالجلال یفتلی کماندان قطعات ویژه داوطلبانه مسئولیت چاپ آن را به دوست گرفته است. و شاید که به نزدیکی از چاپ برآمده به دسترس نشر قرار بگیرد. بسیار خوب. خب احمد شهیم شهام از کابل می نویسند که پرسشی که از مرد قلم و سخن آقای ساید دارم این است که از دیدگاه شما شعر امروز و شعر دیروز از لحاظ روساخت و ژرف ساخت با هم همپایی کرده می توانند یا خیر؟ اگر امکان داشته باشد کمی در این زمینه سخن گویید. شعرهای سابق به سبک کلاسیک است. اونها دارای وزن قافیه اگرچه در این وقت هم رواج است، ولی حالا دیگر شعرهای نیمایی زیادتر سری زبان است و شعر سفید سری زبان است. بسیار مردم ها به این رو آورده. اگرچه من به این طالب تا هنوز نسوزم به این سبک، علاقه هم دارم و تلاش هم دارم، ولی تا هنوز به این پیدا نکردم که راه یزید پیدا کنم، تعریف یزید پیدا کنم. بله. ولی متاسفانه در شهرها در مردم به این علاقه داره، باز اطراف های در میگن که من چین که فیصد یا چیز چینان است چندان مردم به این علاقه نداره و همون شعر کلاسیک سابق رواج است. درست. خب شما بخش از پرسش یکی از شنونده‌های عزیز ما را پاسخ گفتین در قسمت شعر نو و شعر کلاسیک، ولی آقای خیرخواه از کابل باز نوشتند که علاوه بر نوشتن شعر آیا مقالات هم نوشتین یا خیر و در چی موارد و موضوعات بوده؟ مقالات چند ساله خط نوشتم که پیش من تا هنوز اونا را نخواستم که بچه ها برسانم و میخواهم که اگان استاد او را مطالعه کنه دینه. اگر قابل چاپ باشه چاپ میکنم، اگر قابل چاپ نباشه دیگر پیش نمیگردم. بسیار خوب. خب دوست دیگر ما آقای عظیمی نوشتند که آیا دیوان شعر شما را از کجا میتوان به دست آورد؟ اگر شاعران بلندپایه در منطقه خود را معرفی کنین. همون یک دیوانی که پیسر یاد کردم پیشی همین عبدالرؤوف نامی منشی ولسی جایگاه که در پیشی همون سطحی یک پیشی بازه از پاکستان روان کرده بود. خب یک پرسش دیگر هم مطرح میکنیم که از 3 تن از دوستان برنامه هستند: امان الدین شهابی از کابل، رحمت هاشم و صلاح الدین قاریزاده. دوستان ما پرسیدند که از کدام سبک در شعر پیروی میکنین؟ افکار شعری شما متأثر از کدام شاعر بزرگ است؟ من زیادتر سبک عراقی را خوشم میآید. بله. در سبک خراسانی همیشه قالب قصیده، یعنی شعر در قالب قصیده است بر مبنای مدح. به خاطر در زمان طاهری‌ها و صفاری‌ها و سامانی‌ها و غزنوی‌ها بود و همین طاهری‌ها درباری بودن، همیشه شعر در قالب قصیده بود. خوشبختانه در زمان وقتی که در قرن 7 هجری سبک عراقی کار می‌شود، او دوره مغلا و ایلخانی‌ها و تیموری‌ها است. دیگر شاعرها از دربار دور میشوند، بنابراین دیگر اینها به طرف وحدت الوجودی و به عرفان و به این دفعه رو میارند. به این حساب دیگر این مدر زیادتر خشیه. بسیار خوب. خب استاد، برای شما که سالهاست شعر میسراین، نظم و نثر چی فرق و چی معنایی را افاده میکنه؟ شما این دو پدیده را چطور میتونین تشریح کنین؟ خاص عبارت از گره خردی عاطفه یا آهنگین است. بله. این جای خود است. و نظم یک کلام موزون مقفی که در این صورت خیال نیست.
تقریبا دیگه مشابه به نثر است. درست. من خبردار کرده دیدم. بسیار خوب. خب شما به عنوان یک شاعر زندگی را چطور افاده میکنین؟ زندگی چیست و سالهای عمرتان به چه نحوه طی کردین؟ زندگی ما به طور غریب کارانه است. یعنی دیقان است. در حقیقت دیقان هستم. اما دیقانی میکنم رو بخرا پیش میبرم. اگرچه همیشه در جبهه و جبهداری میدفع بودم ولی بسیار کوشش کردم که آلوده نشوم. بسیار عالی. خب به اجازه شما و شنونده های عزیز برنامه یک وقفه کوتاه میگیریم و در بازگشت باز هم یک سروده از شما میشنویم. بسیار تشکر. بسیار خوب. صدای امریکا، آشنای شما. شنونده های عزیز، شما با برنامه گنج شایگان از لابلای امواج رادیو آشنا صدای امریکا هستین. حواسی بیجا آنقدر ظلم که مردم سری مردم دارد، مار بر مار نکجدم سری کجدم دارد. آب بر شانه کشد چوب نگردد طاقت، آب بر شانه کشد چوب نگردد طاقت، دست پرورده خیش است ترحم دارد. زبان ارزش انسان، از هوس کس نرسد بر هدف مردی رشید. باغ ناساخته کو شاخ کزان میوه کشید. سعی در کار نما تا که به مقصد برسی، سعی در کار نما تا که به مقصد برسی، قلمی خوش کجا صفحه تقدیر کشید. و بازم بله بسیار عالی، بفرمایید. هر کی را قدری وی از نوک زبان خودیوست، که زبان بانی دشمن شود و سانه دوست. از زبان نیک و بد و تلخ و شیرین می روید، از زبان نیک و بد و تلخ و شیرین می روید. در قضایای زمان بینگری سنگ است ثبوت، قلب پاک و ناپاک. هر کی در جامعه پاک است دلی نیکش باد، بخت شایسته سراسر همه جا حالت شاد. روسیا آن که نفاق افغان ملت باشد، روسیا آن که نفاق افغان ملت باشد، در سری آتش غم هم سبق دیکش باد. و من الله توفیق. بسیار عالی، بسیار تشکر. شنونده های عزیز، طوری که شما نمونه های از کلام استاد سایده شنیدین و ما مرور مختصری بر حقایق العرفان که معروف به دیوان سایده است انداختم. بسیار اشعارشان به فضایل اخلاقی، حکمت و دانایی، صدق و صفا، عهد و وفا، صبر، استقامت، محبت و نوع دوستی تشویق میکنه. آقای سایه در اشعار خود از دورنگی ها، درویی ها، تظاهر، فریب، نفاق، ریا، تفرقه و اختلاف و هوا و هوس و حرص و آز و زر و زور و تزویر و نیرنگ شکایت فراوان دارند. شما مدت مدید است که شعر می سرایین. آیا به سبکا و روش های دیگه هم دست بردین و شعر سرودین یا خیر؟ با وجودی که سبکی این را بسیار خوش دارم و همیشه در زبانم از اینکه در این وطن ها بسیار رواج هر کس مصرهای دیگه میخونه و توجیه میکنه. بله. ولی به اساسی که بسیار مبهم است. درست. مبهم است. انسان به حقیقت عرفانی از او در صورت خیالی از او داخل شده نمیتونه، به اون حساب دیگه به اون سبک شعر نمیسره. با وجودی که خیلی زیادم میآید. درست، بسیار خوب. زینتی دنیاستی کو میری ما، زینتی دنیاستی کو میری ما، در جیان یک راستی کو میری ما. در صفو فلال و حلوان و جوهر، در صفو فلال و حلوان و جوهر، مخزن دلاستی کو میری ما، مخزن دلاستی کو میری ما. زینت
عزیز، شما با برنامه گنج شایگان از طریق امواج رادیو آشنا صدای امریکا هستید. نشست امشب ما با استاد نورالله ساید یفتلی، شاعر از خطه بدخشان است. خب استاد، از مشکلاتی که فراراه خود شما و سایر شاعران دیار شماست کمی حرف بزنین. خب تاریخ ثابت کرده است که همیشه شاعران دیگه همیشه در خواب خیال هستند. بله. در مادیات دنیا چندان نیستن، به این فکر هستند که خدا روزی رسانش میرساند. بله. این همیشه در فکرشان است. عرفان تقاضای همیشه میکنه که همون زندگی پیش برای برسه کچ شود. بیشتر مردم سرزمین ما به خصوص در بدخشان و شعر و ادبیات علاقمند هستند. دلایل زیاده در این مورد ارائه شده، اما شما میخوایم که بشنویم از شما که دلیل انگیزه زیر چی میدانین؟ در واقع در بدخشان به همه معلوم است اگر که بسیار مشهور بلخ است و هرات است از سابقهای سابق، ولی در بدخشان در این وقتها ادبیات به معراج اخیریش رسیدگی. بله. به خاطر از اینکه در اینجا همیشه کتاب‌های مولانا، کتاب‌های عطار، کتاب‌های سعدی و حافظ و بیدی خوانده می‌شود. از همین خوردی در مکتب‌های آخونی کتاب‌ها خوانده می‌شود. وقتی که خوانده می‌شود در مغز آدم جا می‌گیره. بله. و یکی در زیراحتی خودم که میره و همون شعرها را میخونه، با اون حساب دیگه یک نوع خیالات در وجودش میآید و با این گپا علاقه میگه. اکثر این مردم شاعر سالی اکثر در این وطنها عوامی هست که شاعر است، همون شعری خود توضیح نمیکنه ولی شعر میگه شعری بسیار زیبا و خوب. خب استاد، اگر این لحظات خواهش کنیم از شما یکی از شعرهای عاشقانه، یکی از غزلهای عاشقانه تان پیشکش کنین. متاسفانه در پیشم نیست. بسیار خوب. خب کمی میشه از زندگی شخصیتان صحبت بکنین؟ از خانوادهتان، ازدواج کردین، فرزندانتان، از اینا یاد کنین. فضل خداوند زندگی متوسط است، محتاج نیستم. اگر بدوستم که محتاج باشم به دشمن نیستم. شکر. دوم که صاحبی فامیل هستم، بعد از این 2 بچه دارم، 4 دختر دارم و بچه هم هستم تعلق دار است که یکی صاحبی اولاد است و یکی هم تا هنوز نو زن گرفته. بسیار خوب. در شعر و ادب کسانی که میخواین تازه به سرایش شعر آغاز بکنن چی توصیه های دارین؟ خود دیگه شعر یک چیزی پیشتر گفتن که در دماغ هر کس خداوند او را جا میته، او شوق و ذوق علاقه باز او را رشد میته، ولی یک چیزی به اصطلاح دیگه ایت نیست که این آدم وضعی از یک جا بگیره. یک چیزی تغییر در خدا در دماغ کسی طبع شاعری داد، باز اگر زحمت میکنه قوی میشه و اگر زحمت نمیکنه باز با مو حالش میمونه. بله، باید زحمت بکشن. باید زحمت بکشه، کتاب را مطالعه کنه. بسیار خوب. خب میشه از یکی از خاطرات شیرین و یا خاطرات تلختان با ما شریک بسازین؟ البته در این دوره انقلاب خوبی هایی هم دیدیم، خرابی هایی هم دیدیم. بله. اگر یک خاطره به اصلاح بدی را یاد کنم که همیشه در یاد ما هست و فراموش نمیشه و اگر اجازه میتونیم یاد میکنم. بفرمایین. خب وقتی بود که ما از پاکستان، ما خودم به حیث سرگروپ 100 نفر 150 نفر و 100 اسب دارم سلام ایماد بار کرده به طرف افغانستان میام. بله. در ولایت کنر زی نورستان در دره پوشالی لغمان آمدیم. شب خود او وقتا روز هم حرکت نمیشه، شب حرکت میکردیم. در اینجا آمدیم که یک جوره بنامی کوتل چمار میگن در پشت پنشیر. بله. امی روزی که آمدیم روز پیشنیز بمبار شده. یک گروه از مهاجرین به تعداد 45 فامیل در مورد با شتر اصلی که بودن، تمام از اینا بیچاره شهید شدن. نه اسب مونده، نه مرکب مونده، نه آدم مونده، غیر از 4 صفر. ما که آمدیم متاسفانه شو در بالا از اینا
بارندگی چه شب در اونجا موندیم. وقتی که ماندیم در اونجا حالی میبینیم که یعنی نشی تانها در زیر شخا موندگی و سترها دیگر جا مرده و اسفاد دیگر جا مرده و یک چه مردم ها آمدن امروز زیر سنگ کردن که اونها را همونطور برآمده. امو خاطره هیچ وقت از یادم نمیره. بسیار تشکر میکنیم از تشریف آوریتان در برنامه. وقت برنامه کم مانده، تقریبا 3 الی 4 دقیقه است. اگر یک سروده دیگه هم برای شنونده عزیز ما پیشکش کنین، بعد از او با شما خداحافظی میکنیم. همین سروده انتقادی برادرای که بسیار خسته نشون از این انتقادی بسیار. خواهی یک انتقادی دیگه هم هست، من میخوانم شما بخدار که خط میشه و خفه میشه و بخدا حوالت میکنیم. بسیار خوب، بفرمایید. در کشور ما غمخور و غمخوار کسی نیست، مسئول مربی و مددگار کسی نیست. این آفیقانی که هویدا شب و روز گوش شنوا دیده بیدار کسی نیست. در وضع سیاسی و تنش‌های نظامی گویا همه دیوانه و هوشیار کسی نیست. این خاک که در یک وجبش میشی به صد تیر آلوده به خون در غم این کار کسی نیست. این ملتی پر رهبری بی رهبری مظلوم در کوره کباب است، خبردار کسی نیست. با صد خطر این قافله در راه روان است، افسوس که از قافله سالار کسی نیست. مصداق چوپانی که بود اصلیت از گرد، چون سیل روان ظلم و ستمگار کسی نیست. تنقیب بلا قید شب و روز روان است، بر ظلم خود و عیب خود اقرار کسی نیست. آوارگی و قطعی و جان دادن اطفال در هر سری بازار غرضدار کسی نیست. استنجا و کشتار و لط و کوب به هر نوع مایوس هم از این شیوه گناهگار کسی نیست. بسیار مقبول، تشکر میکنیم. باز هم سپاسگزار هستیم از حضور گرمتان در برنامه. من هم به نوبه خود عالم تشکری میکنیم از پیشتان. خداوند اجرتان بده که هر برادری فراموشده در هر کو شما از یادآوری میکنیم. تشکر. خواهش میکنم آقای سید گران قدر بزرگوار. از شما جهان سپاس داریم بابت حضورتان در برنامه امشب گنج شایگان. موفقیت بیشتر و عمر دراز و پربار برتان آرزو داریم. خدا موفقتان بده. تشکر میکنیم. شنونده های عزیز، قبل از ختم برنامه خواهشمندیم تا علاقمندان این برنامه به فیسبوک گنج شایگان رادیو آشنا صدای امریکا مراجعه کنند و عضو صفحه شوند. و با این گفته برنامه را به اختتام میرسانیم. لطف روزگار بر ایامتان مقرر باد و شب و روزتان مظفر.